اصلا نمیخواستم بخوابم. کابوسام خیلی وحشتناک بودن. اون تصویر هی میومد جلوی چشام. نمیخواستم یادش بیفتم ولی هر بار همونجا بودم. انگار دوباره برگشته بودم وسط همون روز وحشتناک. بوها، صداها، همه چی اونقدر واقعی بود. سعی کردم دوباره برم خرید سینما ولی نمیتونستم بین اون همه آدم باشم. هر بار میرفتم سریع از اونجا خارج میشدم. اینا صدای آدماییه که با اختلال استرس پس از سانحه یا PTSD دست و پنجه نرم میکنن. تقریبا هر کسی تو زندگی یه اتفاق بد رو تجربه میکنه. بیشتر آدم‌ها بعد از یه اتفاق سخت یه مدت اذیت میشن ولی کم کم بهتر میشن. ولی برای بعضیا این حس بد ولکن نیست و تبدیل به یه سری علائم میشه که زندگیشون رو تحت تاثیر قرار میده. برای این آدم‌ها انگار اون اتفاق هنوزم داره هر روز و هر لحظه براشون اتفاق میفته، حتی بعد از گذشت مدت‌ها. من میدونم چون یکی از این صداها مال خودمه. وقتی حرف PTSD میشه منظورمون یه تجربه خیلی وحشتناکه، جوری که ممکنه حس کنید زندگی در خطر یا آسیب دیدی، چه جسمی چه جنسی، یا اینکه از این میترسیدی که آسیب ببینی. ممکنه خودت اون اتفاق رو تجربه کرده باشی یا شاهدش بوده باشی یا حتی از کسی که دوستش داری شنیده باشی. حتی افرادی که تو اورژانس، بیمارستان یا جاهایی مثل این کار میکنن فقط با شنیدن تجربه‌های بقیه ممکنه دچار این مشکل بشن. برای من این اتفاق توی اون عصر کذایی اتفاق افتاد. بدترین روز زندگیم بود و تجربه خیلی تلخی داشتم و آخرش فکر کردم ممکنه بمیرم. PTSD برای بعضیا پیش میاد و برای بعضیا نه. هر کسی یه جور با اتفاقای بد کنار میاد و ممکنه سالها بعدش هنوز اثرش بمونه. اگه PTSD داری به این معنی نیست که ضعیفی یا نمیتونی با سختی‌ها کنار بیای. ممکنه حس کنی ضعیف یا ناامید شدی، ولی خیلی از آدمای قوی و شجاع هم به PTSD دچار میشن و مهمتر این که این مشکل درمان داره. اگه یه اتفاق خیلی بد رو تجربه کردی و بعدش بیشتر از یه ماه با یه سری علائم دست به گریبون بودی، ممکنه دکتر به PTSD شک کنه. علائمش چیه؟ بازگشت خاطرات یا تجربه دوباره اون اتفاق، مثل یادآوری ناخواسته، کابوس، فلش بک یا حال بد وقتی چیزی یادت میندازه. من همیشه تصویرش اون روز عصر وقتی سوار ماشین میشدم جلوی چشمام بود و عذابم میداد. دوری کردن از چیزایی که اون اتفاق رو یادآوری میکنن. بعضیا سعی میکنن اصلا به اون اتفاق فکر نکنن یا از آدم‌ها، جاها یا چیزایی که اونو یادشون میندازه فرار میکنن. من نمیتونستم جاهای شلوغ مثل رستوران یا سینما برم. حس ناامنی میکردم. برای همین ازشون دوری میکردم و این خیلی روی زندگی خانوادگیم تأثیر گذاشت. تغییرات منفی توی فکر و احساسات، مثل افسردگی یا این حس که من امن نیستم. من خیلی غمگین بودم و دیگه به کارهایی که قبلا دوست داشتم علاقه نداشتم. از همه فاصله گرفتم. بعضیا خودشونو مقصر میدونن یا حتی درست یادشون نمیاد چی شده. بعضیا هم حس میکنن بی‌حس شدن یا از بقیه جدا شدن. تغییر توی واکنش‌ها یا حالت‌های بدنی، یعنی بدن آدم به چیزای مختلف بیشتر از قبل واکنش نشون میده، مثل اینکه عصبی بشی، ریسک کنی یا کارهای خود تخریبگری انجام بدی. خیلی وقتا تمرکز کردن سخت میشه و همیشه تو حالت آماده باشی. من یه مدت خیلی زود از جا میپریدم و صداهای بلند اذیتم میکرد. بعد از تموم شدن اون ماجرا و برگشتم به خونه، ماها خوابم نمیبرد و مجبور بودم دارو بخورم. PTSD خیلی اذیت کننده است، ولی من کمک خواستم و فهمیدم که چند تا روش درمانی هست که واقعا جواب میده، مخصوصا برای کسایی که تجربه جنگ داشتن یا مثل من قربانی تجاوز شدن یا هر نوع اتفاق بد دیگه‌ای رو پشت سر گذاشتن. یه سری درمانا مثل PE، CPT و EMDR هستن که به آدم کمک میکنن با تغییر طرز فکر و احساساتشون با اون اتفاق کنار بیان. من تونستم دوباره زندگی کنم. PTSD سخته ولی امید هست. با دکتر صحبت کن و کمک بگیر، چون درمانش جواب میده. آدم میتونه دوباره زندگی کنه. من تونستم. اگه میخوای اطلاعات بیشتری در مورد PTSD پیدا کنی، به سایت دیجی پزشک برو، در مورد علائم، علل، درمان و PTSD پیچیده اطلاعات بیشتری کسب کن.
لینکاش داخل توضیحات هست و یادت نره که ویدیو رو لایک کنی و کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنی.